عذاب، قربون کبوترات یه نگاهیم بکن به زیر پات. من اومدم پیش تو زانو زدم، خودمم خوب میدونم چقدر بدم. امام رضا علیه السلام رؤوف هستش. معمولا ماها رؤوف رو به معنای مهربان معنا میکنیم. درست هم هست، معنای غلطی نیست. در زیارتنامه‌ای که از امام جواد علیه السلام فرزند مطهرشون سلام داده شده به امام رضا، این تعبیر اونجا اومده، السلام علی الامام الرؤوف. ما هم رؤوف رو مهربان معنا میکنیم، هم رحیم رو هم میگیم مهربان. رحمت به معنی مهربانی. منتها یک فرق دقیقی هست بین رحیم و بین رؤوف، بین رأفت و بین رحمت. رؤوف اون مهربانی است که هیچ دردی رو از اون طرف دیگرش که میخواد به اون مهربانی کنه بر نمیتابه، هیچ دردی رو. رحمت عامه. رحمت یعنی مهربان. ببینید یه پزشک جراح که تیغ میکشه برای اینکه جراحی بکنه مهربانه. رحمت اینه، رحمت یعنی مهربانی که با درد طرف هم میسازه. اما رؤوف اون مهربانی است که بر نمیتابه که به اون کسی که میخواد خوبی کنه درد بکشه. یعنی یه رحمت و مهربانی خاصه. خبر دارم از همه دل میبری، دلای شکسته رو خوب میخری. قرارمی صاحب اختیارمی، واسه من همین بس کنارمی. وجود مقدس امام رضا علیه السلام کی هست؟ از فهم ما خارجه، از فهم ما خارج هستی. فقط همین مقدار که تو بعضی از روایت امام جواد علیه السلام که صحیح السند هم هستش، حتی زیارت امام رضا علیه السلام افضل از زیارت امام حسین علیه السلام دانسته شده. از علامه طباطبایی اینو سوال کردن که آقا همه ائمه رؤوفن، چرا به امام رضا میگن رؤوف؟ فرمود چون رأفت امام رضا بالحسه، یعنی زود میبینی، محسوسه، زود میده، طاقت درد دوستانشو نداره، زود اونا رو راه میندازه. چه حاجتایی که روا شد و چقدر مریض ازت شفا گرفت. یکی که خورده بود زمین میگفت که دستم و امام رضا گرفت. از رأفت امام رضاست که فرمود در قیامت 3 جا برای زائرینم که جاهای سخت هستش من میام. من نمیتونم درد زائرینم رو تحمل کنم. اونی که اومده زیارت من، اذا تطايرت الکتب، اون موقعی که نامه عملش رو میخوان بهش ارائه بدن، 70 سال 80 سال آدم تمام اعمالش رو به آدم نشون میدن، نه یه کاغذ بدن دست آدم، همه رو شما میبینید، مییابید، هیچ رد نمیشه کرد. خب خیلی صحنه هولناکی هست. امام رضا فرمود من اونجا میام. و یکی عند الصراط، موقعی که از صراط میخوایم عبور کنیم که فریاد وانفسای همه بلنده، امام رضا فرمود من میام برای زائرینم. و یکم عند المیزان، اونجا که اعمال ما رو میخوان بسنجن، وزن کنن، اعمال ما رو کنار اعمال امیرالمومنین، نماز ما رو میذارن کنار نماز امیرالمومنین، عمل ما رو میذارن کنار، چون میزان الاعمال اوه دیگه. همه کم میاری، 99% نه 100% رفوزه میشی. فقط امام رضا علیه السلام هست که اونجا بود من میام. از دور و نزدیک به امام رضا سلام بدید. میخوام بگم که تویی پناه من، کرمت بیشتر از گناه من. بذار تا یک دل سیر نگات کنم، اومدم از ته دل صدات کنم. اینجا مرکز مقاومت است.